عرض سلام و درود دارم خدمت همه همراهان عزیزم توی کانال سیویل تیری. خوش اومدیم به فصل دوم، جایی که می‌خوایم در مورد کمانش موضعی اجزای مقاطع فولادی با هم دیگه صحبت بکنیم. توی این جلسه در مورد فلسفه کمانش موضعی با هم دیگه می‌خوایم صحبت بکنیم و اینکه اصلاً چرا کمانش موضعی توی طراحی سازه‌های فولادی برای ما اهمیت داره. یک مقدمه رو در ابتدا خدمتتون عرض می‌کنم. توی سازه‌های بتونی همونطور که به خاطر دارین، اون چیزی که ما رو اذیت میکرد نیروهای کششی بودن و به سبب ترک‌هایی که توی سازه‌های بتونی ایجاد میشد توی قسمت‌هایی که نیروی کششی وجود داشت، ما می اومدیم و آرماتورها رو قرار میدادیم داخل اون قسمت‌ها تا بتونیم اون کشش‌ها رو کنترل بکنیم. به طور عکس توی سازه‌های فولادی اون چیزی برای که ما رو اذیت میکنه نیروهای فشاری هستند که به علت لاغری اجزای فولادی ما علاوه بر معیار مقاومت یا معیار تسلیم با پدیده کمانش هم روبرو هستیم. پدیده های کمانش برای ما کمانش کلی یا جنرال بودن، کمانش موضعی یا لوکال و کمانش پیچشی. در مورد کمانش پیچشی توی فصل فشار و خمش بیشتر با هم دیگه صحبت میکنیم. اما قبل از اینکه بخوام برم و در مورد کمانش موضعی باهاتون صحبت بکنم، لازم هست که یک یادآوری در مورد کمانش کلی براتون انجام بدم و بعد از اون بریم سراغ کمانش موضعی. اما قبل از همه اینها می‌خواستم با همدیگه در مورد این صحبت بکنیم که اصلا چرا کمانش موضعی برای ما اهمیت داره. توی جلد اول کتاب آقای دکتر ازهری که حالا این کتاب مال خیلی سال پیشتر هست، توی فصل 5 اصلا به طور کلی اومدن و در مورد ناپایداری موضعی ورق‌ها با ما صحبت کردن و همون ابتدا یک مثال خیلی ساده‌ای رو برای ما حل کردن. 3 مقطع یا باکس فولادی رو برای ما در نظر گرفتن که مقطع اونها همشون با همدیگه مساوی هستن، اما اجزایی که توی اونها استفاده کردن باعث شده که ما ظرفیت‌های باربری متفاوتی رو داشته باشیم. توی حالت الف، حالا با استفاده از اون محاسباتی که انجام دادن، به این نتیجه رسیدن که 425 تن رو برای ما میتونه این مقطع اول تحمل بکنه و هر قدر اومدن جلوتر، بسته به اینکه شارژ اون مقطع ما کمتر شده، دیدیم که اون پی مجازی که روی مقطع میتونیم قرار بدیم هم کمتر شده. اما جلوتر برای ما توی توضیحاتش اون پایین نوشتن که علیرغم اینکه ماده مصرفی برای هر 3 مقطع یکسان هست و حالا طبق محاسبات اینطور به نظر میرسه که مقطع الف برای ما یک مقطع بهینه‌تر هست، اما موقعی که ما اون رو تحت بارگذاری قرار میدیم میبینیم که به اون ظرفیت باربری مد نظر خودمون نمیرسیم، چون که قبل از این که ما به اون ظرفیت باربری 425 تن برسیم مشاهده میکنیم که توی اجزای اون مقطع باکس خودمون دوچار کمانش موضعی میشن ورق‌هامون. خب در ابتدا فصلش رو اینطوری شروع میکنه آقای دکتر ازهری و در ادامه میان و در مورد کمانش موضعی و روابطش با ما صحبت میکنن. اما خب همونطور که براتون گفتم، قبل از اینکه ما بخوایم بریم در مورد کمانش موضعی صحبت بکنیم، لازم هست که کمانش کلی رو بشناسیم. کمانش کلی رو خب حتما به خاطر داریم. ما موقعی که یک ستون فولادی داشتیم، به علت اون لاغری که براتون گفتم، وقتی که تحت تنش‌ها و نیروی فشاری قرار می‌گرفت دوچار کمانش میشد و اون تنش بحرانی رو توی دوره لیسانس برای ما می اومدن و با اف کریتیکال نشون میدادن و رابطش رو برای ما با استفاده از اون روابط دیفرانسیلی اثباتش میکردن. اما همونجا هم خب بعضی از اساتید برای ما میگفتن که با عضوی که لاغریش کم باشه مواجه باشیم مثل یک پیچ، هر قدر هم اون رو تحت فشار و تنش‌های فشاری قرار بدیم دوچار کمانش یا باکلینگ نمیشه. علتش این هست به خاطر لاغری خیلی کم که این عضو پیچ داره، مقدار اف کریتیکال ما خیلی بزرگتر از اف وای اون معیار مقاومت ما میشه و بنابراین پیش از این که ما بخوایم به اف کریتیکال برسیم باید به اف وای برسه. خب بدیهی هست وقتی که ما به اف وای برسیم و این عضو ما تحت اون بارها تسلیم شدن رو تجربه بکنن،
هرگز به اون کمانش یا پدیده کمانش نمیرسن که این مقطع پیچ ما بخواد دچار کمانش یا باکلینگ بشه. بر همین مبنا و همین فلسفه ما میریم سراغ کمانش موضعی. در مورد کمانش موضعی خب از رابطه دیفرانسیلی که توی کتاب آقای دکتر ازهری وجود داره و با استفاده از فرضیاتی که انجام دادن و حالا روابط دیفرانسیلی، شرایط مرزی که قرار دادن که خب توی کتاب ایشون به طور مفصل اومدن و در نهایت به این رابطه تنش بحرانی در ورق با شرایط مرزی مختلف رسیدن که این رابطه است، رابطه که من اینجا هم براتون نوشتم و همینطور که میبینید یک اثبات تقریبا طولانی داره تا در نهایت ما به این اف کریتیکال برسیم. اما نکته‌ای که خب حالا شاید توی خیلی از کتاب‌های آزمون محاسبات در موردش برای ما چیزی نمی‌نویسن، این هست که ما چطوری میرسیم به این بیتیوم کوچیکتر از آلفا رادیکال ای به اف وای، یا در واقع همون چیزی که توی جداول مبحث دهم ما وجود داره که میبینیم. ما حالا جلوتر براتون در مورد لانده های پی، لانده های آر صحبت میکنم، ولی اون چیزی که اینجا میبینیم که توی کل این جداولی که حالا توی جلسات آینده به طور مفصل در موردش صحبت میکنیم، به ما گفتن که بیتیوم شما باید از یک سری مقادیر یا اچ به تی دبلیو شما باید از یک سری مقادیر کوچیکتر باشه. اثباتش رو من به این صورت براتون میگم. به طور مشابه که ما اونجا توی کمانش کلی داشتیم میگفتیم برای این پیچ فولادی اگر اف کریتیکال بزرگتر از اف وای باشه دیگه برای ما مبحث کمانش اهمیت داره. از همین فلسفه ما میام توی اجزای فولادی هم استفاده میکنیم. یعنی اگر ما با یک بال و یا جان مقطع خودمون مواجه باشیم، میگیم که این اف کریتیکال خودمون رو بزرگتر از اف وای قرارش میدیم تا این اطمینان رو داشته باشیم که کمانش که اون جزء مقطع ما دچار کمانش موضعی نمیشه و اون چیزی براش اهمیت داره که به تسلیم برسه. و اگر ما این طرف این وسط اینها رو انجام بدیم، در نهایت به اون رابطه‌ای میرسیم که توی جداول مبحث دهم ما وجود داره و اون چیزی که توی کتاب‌های آزمون محاسبات اومده. کل این مطالب رو من تا اینجا براتون گفتم که در نهایت اثبات این رابطه رو براتون گفته باشم و اینکه اصلا این رابطه به طور کلی از کجا اومده و وقتی که به این اف کریتیکال میرسیم ما اون رو بزرگتر از اف وای میذاریم که مطمئن باشیم دیگه اون عضو ما دچار کمانش موضعی نمیشه تا در نهایت به اون بیتیوم برسیم. یعنی نسبت عرض به عمق اون مقطع ما اگر از یک مقداری کوچکتر باشه، ما این اطمینان رو داریم که دچار کمانش نمیشه و معیار تسلیم براش اهمیت داره. در رابطه با همین رابطه‌ای که اینجا نوشته چند تا نکته وجود داره. اگر بیتیوم ما کوچکتر از آلفا رادیکال ای به اف وای باشه، هر قدر رده فولاد ما افزایش پیدا میکنه، نسبت فشردگی مجاز مقطع ما کاهش پیدا میکنه. یعنی باید ما نسبت بیتیوم خودمون رو کاهش بدیم تا از اون قضیه که براتون جلوتر گفتم اطمینان پیدا بکنیم. اگر به رابطه یکی قبلترش دقت بکنیم، میبینیم که ما رابطه بیتیوم ما باید کوچکتر مساوی P2K تقسیم بر 12 منهای نودو باشه. این ضریب K که بهش ضریب کمانش موضعی میگن، به شرایط مرزی ورق ما، نوع بارگذاری و نسبت طول به عرض ورق ما بستگی داره که بعد برای به دست آوردن اون خب تحقیقات بسیار زیادی انجام شده. اگر ما توی کتاب آقای دکتر ازهری یک صفحه جلوتر بریم، این رو برای ما کاملتر و واضحتر گفتن که توی این شکل 5 بحث ضریب کمانش موضعی رو برای شرایط بارگذاری و مرزی مختلف بوده، اگر لبه اون آزاد باشه، لبهش گیردار باشه یا لبه اون ورق ما مفصلی باشه، بسته به شرایط مختلف و بارگذاری های مختلف ما به کاهای مختلف میرسیم و همین کاهای مختلف باعث میشه که ما در نهایت توی این جدول که توی مبحث دهم ما اومده ضرایب متفاوتی رو داشته باشیم. از اینجا به بعد من میخوام یک مقدار بیشتر در مورد
حالا این محدوده این لاغری ها و اون بیتیوم باهاتون صحبت بکنم. همونطور که از دوره لیسانس به خاطر داریم، ما با 3 تا وضعیت برای مقاطع مختلفمون یا اجزایی که توی مقاطعمون استفاده میشن مواجه بودیم، بسته به بیتیوم هایی که برای اونها وجود داشت: مقاطع فشرده، مقاطع غیر فشرده و مقاطع لاغر. یک سوالی که ممکن هست توی ذهن ما پیش بیاد این هست که اصلا چرا این مقاطع مختلف رو ما باید داشته باشیم و فلسفه اونها چی هست؟ لازم هست که من قبلش یک مقدمه‌ای رو براتون بگم. این رابطه‌ای که برای تنش بحرانی کمانش ورق‌ها وجود داره و من اینجا براتون نوشتم، توی جلد 5 کتاب آقای دکتر اصغری یک نکته خیلی مهمی رو دربارش برامون گفته که این رابطه‌ای که اینجا ما نوشتیم و رابطه رو به دستش آوردیم برای زمانی است که تنش‌های وارد به مقطع ما به تسلیم نرسیده باشن، یعنی ما اون مقطع خودمون رو توی حالت الاستیک بررسیش کرده باشیم. اگر تنش‌های وارد به مقطع ما به حد تسلیم برسن و رفتار مقطع ما از حالت الاستیک خارج بشن، این رابطه ستاره‌ای که اینجا ما نوشتیم یا اف کریتیکال برای محاسبه تنش بحرانی دیگه صادق نیست و به دلیل کاهش سختی که توی اون جزء و مقطع ما اتفاق افتاده، نسبت عرض به ضخامت ما باید محدودتر باشه. به طور کلی میشه این نتیجه گیری رو کرد: اگر هدف ما از طراحی این باشه که اون جزئی که توی اون مقطع ما داره استفاده میشه لازم هست که بارهای بیش از ظرفیت الاستیک رو تجربه بکنه، خب در درجه اول این رابطه‌ای که اینجا نوشتیم دیگه براش معتبر نیست و در ادامه اون باید نسبت بیتیوم ما محدودتر بشه تا ما بتونیم اون تغییر شکل‌های فرا ارتجاعی و پلاستیک رو از اون عضو خودمون انتظار داشته باشیم. هر قدر حالا توی این مبحث جلوتر میریم اون چیزی که مد نظر من هست براتون مشخص تر میشه. توی جلد اول کتاب آقای دکتر اصغری که خب براتون گفتم خیلی مطالب رو به صورت کلاسیک و فرمول طور برای ما گفته، این نکته رو که براتون گفتم رو اینجا برای ما آورده که اون رابطه برای ورق‌های نازک با نسبت‌های بزرگ بیتیوم هست و کمانش موضعی الاستیک رو برای ما نتیجه میده. ولی برای اینکه ما کمانش موضعی رو توی حالت غیر الاستیک تجربه بکنیم نیاز هست که به اون نظریه‌های پلاستیسیتی که حالا مربوط به بحث ما نیست و توی دوره فوق لیسانس بحث میشه مراجعه بکنیم. اما اون چیزی که برای ما اهمیت داره و توی طراحی سازه‌های فولادی میایم و ازش استفاده میکنیم و خب جداولی هم که برای ما وجود داره بر اساس اونها هست، اینه که ما مقاطع خودمون رو میایم توی 3 تا وضعیت بررسی میکنیم: مقاطع فشرده، مقاطع غیر فشرده و مقاطعی که لاغر هستن. توی توضیحاتی که توی کتاب آقای دکتر اصغری توی این صفحه برای ما و توی این صفحه آوردن، برای ما گفتن که مقاطع فشرده یا کامپکت، ورق‌های این مقاطع تحت تنش‌های فشاری می توانند کرنش‌هایی تا چند برابر کرنش حد تسلیم را تحمل کنند. به بیان دیگر این مقاطع توانایی ورود به ناحیه غیر الاستیک را دارند و ظرفیت ورق بر مبنای تئوری‌های پلاستیک که اینجا براتون گفتم به دست اومده. به طور مشابه و در ادامه اون چیزی که براتون گفتم میاد و نسبت بیتیوم ما را محدودتر میکنه که حالا من این رو در قالب یک مثالی توی جدول‌های مبحث 10 براتون میارم که حالا اگر به این جداول دقت بکنین، مرز مقطع فشرده که اون لاندای پی ما هست، در واقع اون چیزی که من اینجا براتون آوردم، گفته که لاندای پی ما باید کوچکتر از 38 صدم باشه و حتی موقعی که ما میریم و مراجعه میکنیم به الزامات لرزه‌ای میبینیم که برای مقاطع آی شکل اگر ما توی قاب‌های خمشی متوسط بخوایم از اونها استفاده بکنیم،
مشابه همون چیزی که توی حالات کلی داشتیم، لاندا پی ما توی قاب‌های خمشه متوسط ضریبش 38 صدم هست. اما اگر ما بخوایم اون رو خب توی قاب‌های خمشی ویژه استفاده بکنیم و انتظار تغییر شکل‌های بیشتری رو داشته باشیم، خب بدیهی هست که باید بیایم از نسبت بیتیوم کوچکتری استفاده بکنیم و می‌بینیم که توی قاب‌های خمشی ویژه که می‌خوایم شکل پذیریمون زیاد باشه، اون ضریب به 0.3 تبدیل شده. خب این چیزی بود که من خواستم در مورد مقاطع فشرده در درجه اول براتون بگم. ما مقاطع فشرده رو به این دلیل میایم ازشون استفاده میکنیم چون که میخوایم اون تغییر شکل‌های فرا ارتجاعی رو برای ما بتونن داشته باشن که بر اساس همون تئوری‌های کمانش غیر الاستیک ورق به دست میاد. و حالا اگر بخوام یک مقدار هم بیشتر براتون بگم، ما از این ناحیه الاستیک و دیاگرام تنش کرنش خودمون از ناحیه الاستیک خارج میشیم و دیگه از این رابطه استفاده نمی کنیم و میام از روابطی که حالا توی کتاب آقای دکتر اطهری تئوری هاش رو برای ما گفتن استفاده میکنیم تا در نهایت بتونیم به اون ضریب کا برسیم و از اونها استفاده بکنیم. بعد از اون توی مقاطع غیر فشرده، ورق‌های تشکیل دهنده این مقاطع تحت تنش‌های فشاری در محدوده الاستیک رفتار میکنن و کرنش نقاط مختلفش کمتر از کرنش حد تسلیم هستند و به بیان دیگر این مقاطع توانایی ورود به ناحیه غیر الاستیک را ندارند. بیتیوم را برای ما اومده گفته باید کوچکتر از لاندای آر باشه، ضریبش رو گفته آلفای نان کامپکت باشه که حالا توی جداول برای ما اومده. و نکته هم که وجود داره، خب بدیهی هست که لاندای ما توی این شرایط که نسبت همون بیتیوم هست باید بزرگتر از لاندای پی و لاندای آر باشه تا ما اون رو بگیم مقطع ما غیر فشرده است. در نهایت هم در مورد مقطع لاغر این توضیح رو به ما دادن که ورق‌های این مقاطع پیش از رسیدن به ظرفیت الاستیک مقطع ممکن است دچار کمانش شوند. به همین دلیل باید ظرفیت محاسبه شده برای این ورق‌ها بر اساس تئوری الاستیک به دلیل احتمال کمانش موضعی کاهش پیدا می‌کنن. در مورد اینکه حالا ما چه موقع مجاز هستیم از چه نوع وضعیت ورقی استفاده بکنیم توی طراحی ستون‌ها، طراحی تیرها، طراحی تیر ستون‌های خودمون جلوتر صحبت می‌کنیم. مطالب این جلسه حس میکنم یک مقدار حالا شاید پراکنده بود. من سعی کردم از مراجع مختلف و کتاب‌های مختلف اون نکات رو براتون بیارم. اگر میتونید دسترسی داشته باشید به جلد اول کتاب آقای دکتر اطهری، حتما این فصل رو در حد یک ورق زدن هم که شده جلو ببرید و نکات خیلی جالبی رو در مورد شرایط مرزی و همون کا برای ما گفتن. ممنون هستم که تا انتهای این جلسه با من همراه بودید. اگر هنوز توی این کانال سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدید تا ویدیوهای بعدی من رو از دست ندید. از جلسه آینده میخوایم بریم و در مورد تفاوت اجزای تقویت شده و تقویت نشده و همونطور جداولی که براتون حالا تا حدی بهتون نشون دادم به طور مفصل با هم دیگه صحبت بکنیم تا درک خیلی بهتری نسبت به مبحث کمانش موضعی و اهمیت اون توی سازه ها پیدا بکنید. تا جلسه آینده شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.